هلو گایز، چطورید بچه ها؟ خوش اومدید به کانال من. امیر هستم و شعار کانال من اینه که با من دنیا را فتح کن. اوکی، اومدیم امروز با آموزش تایم لیبل درست کردن و اینکه کاور ویدیوتون که واقعا تو یوتیوب مفیده و مهمه که اگه کاور نداشته باشید خیلی به ضررتونه و اینکه ویوتون خیلی میاد پایین. اوکی، بریم یه تایم لیبل میکنه جلوه میگیره، خفه میکنه جلوه تو جونی میکنه جلوه تو جونی. من رو این یه ذره زبونم میگیره. خب همون کاور بگیم بهتر. خب بریم کاور ویدیو خودمون رو بسازیم و ببینیم مراحلش چطوری. خب بچه ها، فوتوشاپ رو باز میکنیم و میایم اینجا تصویر خودمون میاریم. بهتره که تصویرمون هیچ اشیایی چیزی نباشه کنارمون، فقط خودمون باشیم. میایم اینجا خودمون رو اینجا کات میکنیم، میاریم اینجا دستامون رو میاریم که خدچین دور اینا زیاد شه. بعدش با آلت میایم اینا رو ویرایش میکنیم، مثلا یه ذره میدیمش تو، میدیمش بیرون و اینجوریش میکنیم که ستیگی ها معلوم نباشه. خب حالا میایم اینجا ادیتو میاریم، میام برای ادیتو میاریم، بهش اینجا کپی رو میزنیم. این خدچین که دورمونه کلش کپی شد. حالا اگه بخوایم برای یوتیوب تایم لیبل درست کنیم باید 1920 در 80 باشه. این کلیتو میزنیم. خب اینجا یه تصمیه سفید بمونه. حالا به دلخواه میام رنگش انتخاب میکنم، رنگا میزنیم و با این گزینه که مثلا میتونید رنگا میارید اینجا تغییر بدید و بذارید تو صفحه سه رنگش کنید. خب اینجا ادیتو میزنیم و پستو میزنیم، این تصویر برای ما میاد بالا. الان اگه بخواد سایت شینوش تغییر بدید میزنید فری ترانسفورم تو اینجا میدنه. با ادیتو که بزنیم میاد اینجا نمیشه فری ترانسفورم، اینجا تیکش نزدیم، میزنید روی تیک دار میشه. بعدش میاد اینجا فرمش تغییر میدید، ببینیم چی به چیه. کلا کادر رو ایناشو تغییر میدیم، اینجوری عالیه. خب حالا میایم کلیک راست میکنیم روی تصویرمون تو این لایرها، میایم لایر 2 رو انتخاب میکنیم، میاریم گزینه اولو که زدیم اینجا گزینه اگه بخوام برای زیباییش که مثلا باحال بشه، خیلی مثلا توجه رو جلب کنیم، میذاریم استروک که بزنیم اینجا نگاه کنید دور شخصیتمون مثلا چیز میذاره، یه خطی میکشه برای مثلا توجه بیشتر و مثلا قرمز هم میکنیم که بزنیم. و اینکه حالا اینجا میایم متن رو مینویسیم. متن مثلا چی باشه؟ بذارید من فونتامو درست کنم. حالا شما میتونید فونت‌های زیادی از تو اینترنت دانلود کنید. بذارید من فونتامو بیارم، فونت فارسی ایوال. درست شد. اینجا حالا رنگش تغییر میدیم که معلوم باشه. ما رنگش میذاریم سیاه، میذاریم که دورش قرمز. خب این که به پس همون نمیاد، میذاریم مثلا آموزش. حالا میتونید هر کلمه‌ای که تایپ کردید میتونید بیاید روی این گزینه و اونو مثلا میذاره خمش کنید یا مثلا میذاره بالا پایینش کنید. یا مثلا میذارید آموزش اینو کوچیک‌تر کنم. اینجا هم که میتونید اندازه‌اش تغییر بدید. خب آموزش کاوره. من دوباره باید این فونت درست کنم. فونت درست کنم. با این فونت اصلا مشکل دارم با اینش. خب بعد تلاش های متواضع درست شد. اینکه من با کیبوردم داره مشکل. خب میایم حالا اینجا نوشته نگاه کنید، این پایین رو لایرها نمیشه، مثلا اینجا آموزش و اینا همه رو نوشته.
اینجا مثلا میزنیم رو آموزش و اینجا میاریمش بازش میکنیم و اینجا دوباره این گزینه رو میزنیم که اینجوری برجسته شه. دوباره اینجا درست کردن رو میزنیم، اینجا مثلا میذاریم این، بعدش کاور یوتیوب هم درست. ببینید الان یه دونه کاور باحال درست کردیم ما، کلیدم 5 دقیقه برخورد 6 دقیقه برخورد. کاور ساده ایه. خب با این کاور ساده میتونید خیلی ویو بگیرید، مثلا تا اینکه از آموزشتون فقط یک صفحه باشه و مثلا از این صفحه مثلا مانیتورتون توی ویدیوتون یه صفحه اولیه باشه. اینجوری خیلی بهتره، خیلی میتونید بازی بگیرید و قابل توجه. مثلا اونی که میاد میزنه سرچ، مثلا آموزش شما میاد اونجا تو اون لیستا، اگه این تایم لیبل باشه میاد رو آموزش شما کلیک میکنه، چون میبینه مثلا شما حرفه‌ای یه تایم لیبل باحال، یه کاور باحال گذاشتید، تا مورد توجهش قرار میگیرید و غیره و غیره. خب مرسی که تا اینجا با من بودید و حتما سابسکرایب، لایک و فالو و همین چیزا یادتون نره و اینکه لطفا حمایت کنید. مرسی از نگاه گرمتون به این ویدیو. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.